لیپتون آوردی؟ نه اتفاقا اینا میونش رو خوبه با میدونی چرا؟ اینکه این با منصوره هم میونش خیلی خوبه با هم دیگه همایی و خودشون میشدیم. شما آبجوش آوردین یا؟ نه چاییه. اومده بودین اینجا؟ من لیوان شما رو برداشتم. ببخشید من یه بار مصرف یه ذره آلرژی دارم. اینجا